خانم رئیس، اعضای محترم کمیسیون حقوق بشر سنا ایتالیا و سناتورهای محترم، از توجه شما به وضعیت حقوق بشر ایران قدردانی می‌کنم. در جلسه استماع مشابهی در همین کمیسیون در مرداد سال گذشته اینجا ابعاد سرکوب و آزادی کشی توسط استبداد دینی در ایران رو من مفصلا تشریح کردم. متاسفانه در فاصله یک سال اخیر هجوم وحشیانه رژیم به همه پهنه‌های حقوق بشر مردم ایران تشدید شده. از آن زمان تا الان، یعنی مرداد سال قبل تا امروز، حدود 2400 نفر اعدام شدند. رژیم با استفاده از فضای جنگ به خصوص در ماه‌های اخیر به دستگیری گسترده مخالفان و اعدام‌های سیاسی رو آورده و 10 زندانی سیاسی از جمله 10 تن از اعضای سازمان مجاهدین خلق ایران رو و شمار زیادی از جوانان دیگر رو به جرم شرکت در قیام دیما حلق‌آویز کرده. من تصاویر اونها رو 10 نفر از اونها رو اینجا دارم با خودم. اینها همونهایی هستن که سال پیش من اینجا اونها رو نشون دادم زیر حکم اعدام بودن، ولی الان اونها همه اعدام شدن. پیکر مجاهدان اعدام شده هنوز به خانواده‌های اونها تحویل داده نشده و اونها حتی از محل دفن عزیزانشون هیچ اطلاعی ندارن. صدور حکم اعدام همچنان ادامه داره و در حال حاضر هزاران زندانی زیر حکم اعدام هستند که در همین روزها 1500 نفر از اونها در حال اعتصاب قضا هستند و اعتراض به حکم اعدام در زندان قزلحصار. اونا خواستار توقف ماشین کشتار هستند. همه اعدام ها بر اساس تصمیم سیاسی انجام میشه، اونم برای ایجاد جو رعب و وحشت تا مانع از سرگیری قیام بشه این رژیم. در نتیجه حق دادرسی عادلانه رو به طور سیستماتیک نقض میکنه. این جنایت ها رو بر اساس الگویی مرتکب میشه که نقض آشکار قوانین بین المللیه. در آذر ماه گذشته یک تحلیل حقوقی در کانون بین المللی وکلا به تفصیل شرح میده که چگونه قوانین محدود کننده، پیگردهای سیاسی، دخالت‌های نهادهای امنیتی و همچنین تسخیر کانون وکلا در ایران به طور سیستماتیک حق دفاع رو از بین برده و تضمین‌های محاکمه عادلانه رو برای همه ایرانیان در واقع به نوعی از میان برداشته. بهتره بگم اونا رو همه رو میان تهی کرده در یک جمله. و باز در همین مدت رژیم با حملات موشکی و پهپادی به مراکز گروه‌های کرد ایرانی شمار زیادی از اعضای اونها رو به قتل رسونده و از شروع قیام دیما تا به الان رژیم به قطع مستمر اینترنت دست زد تا چند هفته بعد از آتش بس ادامه داشت در همین جنگ اخیر و قطع سراسری و کامل اینترنت که 4 ماه و 18 روز طول کشید یکی از ابزارهای اعمال خفقان در ایران به حساب میاد. در جریان قیام خامنه‌ای رسما در یک سخنرانی علنی دستور کشتار قیام کننده ها رو صادر کرد. سپاه پاسداران و سایر نیروهای امنیتی هزاران نفر رو به قتل رسوندن در خیابون ها اون هم و دست کم 50,000 نفر رو دستگیر کردند. رژیم در منتهای وقاحت اجساد گروهی از شهیدان رو در تلویزیون خودش به نمایش گذاشت تا مردم معترض رو بترسونه، اونم در کیسه های سیاه و پر از خون. با این حال خانواده ها و سایر هموطنان ما مراسم خاکسپاری و بزرگداشت فرزندانشون رو به حرکت‌های اعتراضی علیه این رژیم تبدیل کردند. حضار محترم، سناتورهای گرامی، از اعدام‌های سیاسی در ماه‌های اخیر مردم جهان رو به شدت تکون داده، ولی متاسفانه دولت‌ها هنوز در سکوت هستند. متاسفانه جامعه جهانی سال‌هاست رژیم ایران و سردمداران اون رو از مجازات شدن در قبال جنایت‌هاش مسئول نگه داشته. یکی از بزرگترین جنایت‌های مجازات نشده قتل عام 30,000 زندانی سیاسی در سال 67 که ما الان در آستانه 38مین سالگرد اون هستیم.
جاوید رحمان، گزارشگر ویژه ملل متحد در مورد حقوق بشر ایران، در یک گزارش که در سال 2024 منتشر کرد خاطر نشان میکنه که جنایات فجیع گزارش شده نشان دهنده ارتکاب شدیدترین و فاحشترین نقض حقوق بشر در تاریخ معاصره که به موجب اون مقامات عالی رتبه دولتی در برنامه ریزی، دستور دادن و ارتکاب جنایت علیه بشریت و همچنین نسل کشی علیه اتباع کشور خود توطئه کردند و فعالانه درگیر شدند. این کدی هست که آقای جاوید رحمان در گزارشش آورده. آخوندهای حاکم تا امروز از ارائه فهرست از این اعدام شده ها خودداری کردند، یعنی از این قتل عام شدگان حتی نشانی از مزارهای اونها رو ندادن و منتشر نکردن و اونها هر نشانه از نسل کشی رو پنهان میکنن. مقاومت ایران تا به حال اسامی بیش از 5000 تن از این اعدام شدگان در قتل عام 67 رو منتشر کرده، کسانی که از اعضای مجاهدین بودن که در این کتاب شما اسامی این 5000 رو میبینید. همچنین کتاب مستندی درباره قتل عام گسترده در زندانهای شهرستانهای ایران و کتاب دیگری در مورد قتل عام زنان مجاهد در زندان اوین منتشر شده که من اینجا اون رو با خودم دارم. و باز کتاب دیگری درباره قتل عام زنان مجاهد در زندان اصفهان هست منتشر شده. اینا همه اسناد در واقع معتبریه که یک نور تازه‌ای بر جنایت بزرگ سال 67 یعنی قتل عام 67 میندازه. از سال گذشته که من اینجا بودم تا به حال همچون که نشون دادم 10 تن از اعضای مجاهدین رو اعدام کردن و کیفرخواست‌های قضایی جنایتکار رژیم علیه اونها در یک جمله حرفش اینه که اونها به استبداد دینی تسلیم نشدن و برای آزادی و کرامت انسانی برخواستن. یکی از اونها پویا قبادیه که به همراه وحید بنیامریان هر دو از فرزندان مردم سنگر در غرب ایران هستند. این دوتا رو در همین آوریل گذشته اعدام کردند. پویا یک مهندس برق بود و هنگام اعدام 32 سال داشت. اون از 26 سالگی در واقع بازداشت شد، بارها مورد شکنجه قرار گرفت. پویا در یکی از آخرین پیاماش از زندان نوشت آزادی این مردم اگر با خون چون منی میسر می شود، خونم را با فراق بال تقدیم رهایی مردمم می کنم. و وحید بنیامریان که یک استادیار دانشگاه بود نوشت که من معنای زندگی را در شوریدن علیه ظلم و در فدا کردن خود در راه آرمان آزادی و عدالت پیدا کردم. وحید و پویا جزو 6 نفری هستند که در آستانه اعدام در محل زندان قزلحصار با شجاعت سرود مقاومت و ایستادگی خوندند. این سرود به قول یک رسانه ایتالیایی بازتاب وجود آنها بود که وقف مقاومت شد. در یک جمله باید بگم که کشتارها نتونسته شعله‌های مقاومت رو خاموش کنه، مقاومتی که از 45 سال پیش در ایران بی وقف تا امروز ادامه داره. مقاومتی که امروز با اتکا به کانون‌های شورشی در شهرهای ایران نیروی تعیین کننده تغییره. دوستان گرامی، شورای ملی مقاومت که روز 3 تیر وارد 46مین سال حیات خودش میشه، همواره برای صلح و آزادی مبارزه کرده. برای ایران آزاد فردا که ما خواهان ممنوعیت شکنجه و لغو حکم اعدام هستیم و از 4 دهه پیش درست رو در روی خمینی قوانین شریعت آخوندی و قوانین قصاص رو ضد انسانی و در تعارض با تعالیم اسلام اعلام کردیم. برای ایران فردا برنامه شورای ملی مقاومت جدای دین از دولت، برابری کامل زن و مرد، آزادی‌های فردی و اجتماعی طبق اعلامیه جهانی حقوق بشر و همه دستگاه‌های سرکوب و سانسور و تفتیش عقاید رو منحل میکنه. در ایران فردا دادگستری و نظام قضایی مستقل و مبتنی بر اصل براءت خواهد بود و خودمختاری و رفع ستم مضاعف از ملیت‌های ایرانی تضمین میشه. مردم و مقاومت ایران از ایتالیا که پیشتازان
لغو حکم اعدام در جهان هستند انتظار دارند که مبتکر اقدامات و تصمیمات مؤثر در اتحادیه اروپا در برابر کشتار و اعدام در ایران بشوند. از جمله این اقدامات مشروط کردن هر گونه روابط دیپلماتیک و تجاری با این رژیم به توقف اعدام‌ها و تحت تعقیب قرار دادن جنایتکاران حاکم بر ایران توسط دولت‌ها بر اساس اصل صلاحیت قضایی جهانی، همچنین ارجاع پرونده نقض حقوق بشر ایران به شورای امنیت و اینکه اطمینان حاصل کنید که هر گونه توافق شامل توقف اعدام ها باشه و رژیم رو مجبور کنه تا به هیئت‌های حقیقتیاب و گزارشگران ویژه سازمان ملل اجازه بده که از زندان‌های ایران و دسترسی نامحدود به زندانیان، به ویژه زندانیان سیاسی، امکان پذیر باشه. از همه شما متشکرم.